سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر کجا که هستید خوب و خوش و سلامت باشید. عزیزان، دوستان عزیز، داریم میریم یه ویدیو براتون تهیه بکنیم از یه پیاده روی خوب تو شهر زیبای پردیس کرج که یه خیابون اصلی یا یه بلوار اصلی بزرگ داره و خیلی هم بازار شلوغی داره. دوستان، امیدوارم که از این ویدیو خوشتون بیاد. بریم به اتفاق این ویدیوی زیبا رو با هم ببینیم. از همه زیباتر دو تو چشماتر میشه وقتی دور میشی همه دنیای من امروز و فردای من خود آرادشی زندگی ما میدم پای چشمات بخند عزیزم فراموش دردات عاشقی کن تو با من زندگی ما میدم چشمات بخنده جاده آب و بارون دوای درده توی دیوونه بیا بزن به جاده از همه زیباتر دو تا چشماتر مدرسه‌شون جوری بوده. همه دنیای من امروز و فردای من خود آرامشی آره گلم دارپاسا زده بود چی بود این پیراشکی بگیر بلش نه اونی که
اول بودم رضا نوری سیری خود سارا فلک اولی هم نمی‌کنه. Ben